بسم الله الرحمن الرحیم. عرض دارم شهادت سرداران و دانشمندان خبیث رذل تروریستی رو به ملت ایران تبریک عرض میکنم. جمهوری اسلامی اشتباه بزرگی کرد، خطای بزرگی کرد، غلطی کرد و عواقب او رو بیچاره خواهد کرد به توفیق الهی. ملت ایران از مسئولین کشور نخواهد گذشت، از تجاوز نیروهای مسلح ما صرف نظر نخواهد کرد. همه احساس میکنن که باید در مقابل ما با قدرت عمل کرد. مسلم نیروی مسلح جمهوری اسلامی زندگی برای آنها تلخ خواهد شد بدون تردید. فکر نکنند که زدند و تمام شد. نه، کار رو اونها شروع کردند و جنگ به راه انداختند. ملت ایران ضربه های سنگینی بر این دشمن خبیث، این رژیم جمهوری اسلامی وارد خواهد آورد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.